سوژه این بار پازل یه شرکت فعال توی محیط زیستمونه، اتفاقی که باید فرهنگش توی صنعت گسترده بشه. ممنونم، شما خوبین؟ زحمت چرا تو همه مدادا تصمیم گرفتید که مثل بقیه از چوب استفاده نکنید؟ چرا کاغذ روزنامه؟ نوع فرایند تولید به لحاظ چند آیتمی که این محصول داره، شاید دوستان من، همکاران ما در واقع در یک برنامه دراز مدت بر این بودیم که سرمایه گذاری در این حوزه در واقع چه به لحاظ توجیه اقتصادی قابل قبول هست و چه به لحاظ اثرگذاری در خطه حداقل خراسان، و به این خاطر ما در این حوزه ورود پیدا کردیم و شعارمون این بود که در واقع کمک کرده باشیم به حفظ محیط زیست با توجه به اینکه مداد ما از چوب ساخته نمیشه و باعث قطع درختان هم نخواهیم شد، و از همه مهمتر جمع‌آوری روزنامه‌های باطله خودش کمک شایانی در بحث زیست محیطی میتونه این بخشی از کار داشته باشه. این تولید مداد از کاغذ باطله یا حالا از کاغذ روزنامه تو دنیا یه چیز جا افتاده یه، یا اینکه فقط چین داره انجام میده؟ چین پیشرو بود در ابتدای راه، چین به همچین دانش و دستاوردی رسید. با تحقیقات و اطلاعاتی که به دست آوردیم در سالهای اخیر در این حوزه کشورهای دیگه هم، چون خیلی الان در حال حاضر بحث موضوعات زیست محیطی بسیار حائز اهمیت هستش در اکثر کشورها و دغدغه دارن در این زمینه، اونها هم به این دانش و تکنولوژی دست پیدا کردن و کم کم فکر میکنم در آینده نزدیک محصولات تحریر در قالب انواع مدادها در این زمینه فکر میکنم جایگزین، به سرعت جایگزین مدادهای چوبی خواهد شد. دیگه دلیلی نداره ما به خاطر اینکه یه مداد رنگی یا یه مداد مشکی که خب مصرف یه دانش آموزیه که تازه مشغول به تحصیل شده، دیگه بیام درخت قطع کنیم، یه کار دموده ایه دیگه تقریبا، درسته؟ کاملا. میتونیم الان اینا خیلی با اون مدادایی که ما باهاش کار میکردیم تفاوت ظاهری نداره لااقل، حالا نمیدونم باید بشینیم باش نقاشی بکشیم ببینیم که 20 به اون میدن یا نمیدن. علاز ظاهر از با مدادهای چوبی هیچ گونه اختلافی نداره، ولی به شهادت مصرف کننده های این محصولات ما یا مدادهای در واقع روزنامه‌ای، اگر از اونها بالاتر نباشه به لحاظ کیفیت از اونها چیزی کم نداره، و خوشبختانه با توجه به کیفیت و قیمت قابل رقابتی که ما در واقع تاریخچه کوتاه مدتی که در این حوزه ورود پیدا کردیم و در بازار جایگاه خوبی رو تونستیم ایجاد بکنیم، به صرف همین کیفیت و قیمت مناسبی بودش که تونست مصرف کننده های ما رو به این سمت در واقع هدایت کنه. ما تو پازل معمولا چیزای فوق العاده پیچیده رو عادت کرده بیننده همون ببینه. این که مداد چه خصوصیتی داره که تیم پازل اومدن سراغش، حتما الان ذهن شما رو هم مشغول کرده، اینو پاسخ بهش میدیم چون سوال من هم هست. من خیلی سوال در مورد این دارم، انشالله دلم میخواد ولی توی خط تولید بپرسم. در خدمتون هستیم، بریم با هم دیگه. خواهش. امروزه به سراغ هر صنعتی که میریم، دغدغه‌های حفظ محیط زیست، این میراث مشترک انسان‌ها، باعث شده تا تکنولوژی و فناوری‌های روز مطابق با استانداردهای محیط زیست طراحی و وارد چرخه تولید بشن. خوشبختانه اساس و پایه این شرکت همزیستی مسالمت‌آمیز با طبیعت و محیط زیستمونه. اول خط تولید بحث میشه دیگه، دقیقاً ابتداء فرایند تولید از این محل شروع میشه، کارشون از اینجا شروع میکنن. ظرفیت اسمی این کارخونه روزانه 500 هزار عدد هست. 500 هزار تا مداد میتونیم تولید کنیم. برای اینکه بخوایم 500 هزار تا مداد چوبی تولید کنیم چند تا درخت باید قطع کنیم؟
حالا واقعیت هم آمار دقیقی ندارم بابت در واقع چوب قطر درخت دارم دقیقاً قطر درخت های اهمیت هست و میزان چوب قابل استحصال. که این الان اومده با کاغذ روزنامه این مغز مداد درش قرار گرفته خیلی بعد این لوله میشه دیگه درسته؟ خب خدمتتون عرض کنم در دو بخش این فرایند تولید اینجا داره انجام میشه که بخشش در قالب مشاغل خانگی هست که بالغ بر 90 نفر الان در منازلشون افراد سرپرست خانواده عرض میکنم خدمتتون. همینطور که ملاحظه میفرمایید ما بخشی از مواد اولیه رو در پایگاه هایی که در سطح شهرستان چناران ایجاد کردیم اینها رو اونجا انتقال میدیم، مغز مداد کاغذ روزنامه در اونجا تحلیل داده میشه دقیقا. اینها رو افرادی که نیازمند کار هستن یا شرایط کار در خارج از خانه رو ندارن این امکان رو برای اونها ایجاد کردیم که اینها میتونن همین تولید رو با در واقع هیچ گونه محدودیت زمانی یا ابزار و ماشین و دستگاه خاصی میتونن به همین سادگی مغز مداد رو به کاغذ روزنامه بچسبونن، در قبال این دستمزد در واقع قابل قبولی رو دریافت میکنن، این کار رو تحویل میدن به همون پایگاه هایی که ایجاد شده در سطح شهرستان، مجدداً کار جدید رو مواد اولیه رو تحویل میگیرن که این سیکل چندین ساله که از زمان بهره برداری به همین روند داره کارشو انجام میده. این بخش از کار هستش که بالغ بر 90 نفر با توجه به ظرفیت در واقع 30% که در حال حاضر داریم تولید میکنیم یک همچی فرصتی ایجاد شده. ظرفیت اسمی اینجا روزانه بالغ بر 500,000 عدد هست. ولی متاسفانه با توجه به کمبود منابع نقدینگی و در قالب سرمایه در گردش این مجموعه رو داره در واقع اینجوری آزار میده که متاسفانه ظرفیت تولید شما الان یک سومی که دارید تولید میکنید 90 نفر تو خونه هاشون دارن برای شما کار میکنن و چند نفر اینجا؟ تقریبا یه چیزی هول و هوش 40 نفر بیمه شده در خط تولید با ما همکاری دارن میکنن. 130 نفر الان مستقیم درگیرن چون نمیتونیم به اینا بگیم با اون 90 نفر هم غیر مستقیم نیستن، اونها مستقیم بیس کار اونجا دارن انجام میدن. اونها هست، اگر اونها نباشن ما برای افراد داخل خط تولید اون اصلا در واقع کاری نداره. این کار ما این که به این کاغذ مغز میچسبه میشه مواد اولیه، هر کدوم اینها به تنهایی برای ما کارایی نداره. ببینید این الان من درست متوجه شدم دیگه بله. شما این کاغذ رو جدا میفرستین بله، این مغز مداد رو هم جدا میفرستین درسته؟ این چسب میخوره یه بار پیچیده میشه میاد اینجا به همین سادگی و در واقع شرایطی که الان فراهم شده که بتونن به راحتی تو منازل کارشون انجام بدن. هیچ آمد داشته باشن ناگفته نمونه که الان یکی از اولویت های در واقع مسئولین در حوزه حالا اشتغال و اینها اگر بخوایم پیش بینی بکنیم بحث ایجاد مشاغل خانگی است که حالا حتما شما بهتر از من میدونید صندوق کارآفرینی امید قبلا صندوق مهر امام رضا بود بله صندوق کارآفرینی یعنی در واقع سیاستشون با هماهنگی در واقع وزارت کار تعاون دفاع اجتماعی دغدغه‌شون اینه که در حوزه ایجاد اشتغال مشاغل خانگی بیان سیاست گذاری کنن تسهیلاتی رو قائل بشن که بتونن افراد رو توانمند کنن در خصوص ظرفیت های که میتونن در منازلشون ایجاد بکنن. این در این حوزه بود. این کاغذی که دست شما هستش به اعضای هر کدوم از اینها میشه یک مداد. به چه صورت؟ همینطور که بله دستگاه میاد از این مسیر دستگاه عبور میکنه خدمتتون عرض کنم که با یک سری ترکیباتی که ما بهش اضافه میکنیم این از این مسیر عبور میکنه نورد میشه میشه یک دونه میشه مداد. این الان خشک بشه میشه باش نوشت؟ کاملا درست به شرطی که خشک بشه. وقتی که خشک بشه از مدادهای چوبی مقاومتر از مدادهای چوبی سبکتر. این شما دارید معکوس عمل میکنه دیگه، به جای اینکه درخت ببرین بیارین اینجا اون کاغذهایی که بلا استفاده است رو دوباره میکنید چوب. خب این یه
سالن جدید، درسته؟ بله. اینجا چه کار میکنی؟ قسمت به عنوان سالن سایز در واقع تعریفش هست. آها. که بعد از این که مدادهایی که اینجا ملاحظه فرمودید که رول شد، با چسب آغشته شد، مجدداً در داخل کوره ها قرار میگیرن. بعد از این که در بین 8 تا 9 ساعت در دمای 180 درجه این مدادها پخته شد، از کوره انتقال داده میشه توسط چرخهایی که ملاحظه فرمودید، میاد داخل سالن سایز، که در این سالن قطر مداد و قطر مداد به استاندارد خودش در میاد که بتونه قابل استفاده در مداد تراش اینها باشه. آه، قطرش هم باید یه قطر استاندارد و سایزش هم چیه؟ سایزش هم بایستی به سایز استاندارد مداد در بیاد و در پروسه تولید باید به مرحله برسه که هر گونه نقصی، ضایعاتی یا برآمدگی که خارج از عرفش هست، اون رو هم در این پروسه اصلاح میشه که آماده بشه برای مرحله بسته‌بندی و تراش و اینها. آقای محتشم، شما تمام این تکنولوژی تولید و دستگاه ها رو از چین وارد کردید دیگه؟ خوشبختانه با توجه به امکانات و شناختی که ما و تیمی که با ما همراهی کردن، همه این تجهیزات که ملاحظه می‌فرمایید خیلی ابتدایی هستش، با دانش بومی ولی کارآمد، ولی در واقع با یک بازدیدی از شرکت‌های در واقع چینی که در این حوزه فعالیت می‌کنن تکمیل شده، شما اینجا عملیاتش کردید. یعنی شما اونجا هیچی نبود. یه قطعه نوآوری. همه چیز در همینجا با کمک نیروهای توانمند و ماشین‌ساز داخلی، افرادی که در این حوزه با ما همکاری کردن، خوشبختانه ما رو به این هدف رسوندن. در حقیقت الان این بوده این شده، درسته؟ کاملا درسته. که یه جا قطع سر و تهش رو میزنن، بله. یه جا بدنه مداد رو به قطر استانداردش میرسونیم که حداقل 7 میلیمتر باشه که داخل مداد تراش بتونه قرار بگیره. بسیار. و چنانچه همونطور که خودتون نمونه هاشو دارید، اگر چنانچه سطح ناصاف و در واقع پیچیده ای داره، اونها هم از این مسیر که عبور میکنه سطحش کاملا صیقلی و قطرش هم به قطر استاندارد خودش رسیده. اینجوری میشه الان بیس مداد دیگه، فقط آره. روکش نداره، کاملا درست. سرترش هم باید تراشیده بشه، سرترش باید فقط بایستی نوکش تراشیده بشه و بعد از این که روکش مداد رو که حالا بعد در قسمت بعدی خدمتون هستم توضیحات کامل رو بهتون میگم، اون در اون قسمت لیبر یا روکش مداد رو هم انجام میشه که باز این خودش یک فرایندی در حوزه مشاغل خانگی هستش که اون رو هم باز خدمتون توضیح خواهم. این صنعت شما الان چند صرفه‌جویی ارزی داره ایجاد میکنه برای کشور؟ بالغ بر 70% از نیاز لوازم و تحریر کشور از خارج تأمین میشه. یعنی 70% از قفسه های لوازم و تحریر فروشی های ما وارداتی هستن. این یکی از معضلاته. با توجه به این معضل شما برآورد کنید که چه رقم قابل توجهی ارز از مملکت، از کشور ما خارج میشه بابت در واقع تأمین این نوع کالا، لوازم و تحریر دانش آموزان. که باز در این یک نکته خیلی حائز اهمیتی رو من اشاره کنم، اینه که با چه فرهنگ ها و با چه نمادهای اینها وارد میشه، که یکی از دغدغه‌های ما با یعنی مسئولین هم در همین حوزه هست که بحث تهاجم فرهنگی رو هم به همراه خودش وارد میکنه. ما همیشه توی پازل به سراغ دستاوردهای کلان میریم، اما شاید ظاهر این شرکت و محصولی که اینجا تولید میشه از سطح تکنولوژی و فناوری خیلی بالایی برخوردار نباشه، اما بودنش در کنار صنایعی که بارها تو پازل دیدید یه ضرورته و ما سعی کردیم با نشون دادن این شرکت صاحبان صنایع و شرکت‌های بزرگ رو ترغیب به سرمایه‌گذاری کلان در حوزه ضایعات و پسماندهای صنعتی کنیم. اگر حمایت بشیم تولیدمون به اون در واقع ایدئال خودش برسه، حداقل بخشی اعظمی از نیاز کشور رو تأمین خواهیم کرد. سالانه اگر بخوایم در یک شیفت کاری ما تولید بکنیم، بالغ بر 150 میلیون عدد مداد میتونیم تولید کنیم که مصرف کشورمون بالغ بر 1.5 میلیارد شاید باشه. ما 150 میلیونش رو میتونیم، یعنی 10% رو فقط شما میتونیم. حالا دوستان دیگه ما در زمینه نمونه های مشابه، حالا مدادهای چوبی یا
مدادهای روزنامه‌ای دیگه هم که حالا جدیداً ورود پیدا کردن خوشبختانه در این حوزه دارن همکاری میکنن، میتونه در واقع این فرصت و این ظرفیت خالی رو پر کنن و مخاطبین ما از همه مهمتر به این سمت سو با مصرف کالای داخلی بتونن هم تولید رو حمایت کردن هم فرهنگ سازی کردن در این حوزه. یه خودتون دو تا چهار تا صرفه‌جویی ارزش رو انجام بدید. بریم جای دیگه رو ببینید. در خدمتتون. خب اینجا دیگه شکل مداد گرفته، درسته؟ کاملا درسته. توضیح بدین اینجا چه اتفاقی افتاده؟ خدمتتون عرض کنم که بعد از اینکه بدنه مداد و قد مداد در سالن استاندارد به اون استاندارد خودش رسید، بعد خدمتتون عرض کنم که اینها همین روکش رو مداد میکشن، بعد از این مسیر عبور میکنه، در واقع جذب بدنه مداد میشه. از اینجا میره بعد برای... از این مرحله انتقال داده میشه به قسمت تراش مداد که نوک مداد تراشیده میشه و آماده دیگه میشه برای مداده. مداده دیگه قابل استفاده آماده میشه برای بسته‌بندی. اینجا دوستان دارن بسته‌بندی مداد انجام میدن. آره این میز بسته‌بندی مداد 12 رنگ هستش که الان همکارای ما دارن بسته‌بندی انجام میدن و خوشبختانه با توجه به فرصت هایی که ایجاد شده ما این امکان رو الان تونستیم ایجاد بکنیم که مداد رنگی در بسته‌بندی های 6 رنگ، 12 رنگ، 24 رنگ، مداد مشکی، مداد قرمز و خب باز اینها در بسته‌بندی های استوانه‌ای، مقوایی این تنوع خوشبختانه سعی کردیم یک مقدار تنوع ایجاد بکنیم که هر گونه سلیقه و یا در واقع جذابیتی برای هر کدوم از مشتری ما داره، حتی اون هم اگه بخوایم در نظر بگیریم الحمدلله داره ایجاد میشه. با توجه به قرار گرفتن این شرکت، این مجموعه در به لحاظ جغرافیایی در هم مرز بودن با افغانستان، یک فرصت بسیار خوبی در بحث حوزه صادرات ما فراهم کردیم. شما صادرات هم دارید؟ خوشبختانه یک فرصتی هست که بازگشایی مدارس افغانستان در فروردین ماه هستش که ما یک پیک مصرفی رو هم در بازار داخلیمون داریم که در مهر ماه هستش برای بازگشایی مدارس، یک مصرف در واقع صادراتی داریم که در فصل زمستان بایستی پیش بینی بکنیم که شما در حقیقت میزان تولیدتون تو فصول مختلف سال یکیه. به لطف خدا دو تا بازار متفاوت شده. با توجه به ظرفیت های بازار، نیاز بازار که اگر ما بتونیم جلوی بیرویه ورود محصولات مشابه رو از این طریق بگیریم و از طرفی ما حمایت بشیم که یک اشتغال پایدار از طرفی یک بازار فروش تثبیت شده ای رو خوشبختانه ایجاد کردیم، این همه در واقع عوامل آماده برای در واقع حضور مؤثر و پررنگتر در این عرصه هستش. به طور متوسط بایستی بالغ بر 100 تا 130 میلیون تومان هر اشتغالی که بخواد جدید ایجاد بشه یک همچین سرمایه گذاری رو بایستی پیش بینی بکنه. من اعلام کردم، همینجا هم به صراحت اعلام میکنم که اگر فرض کنیم برای ایجاد هر اشتغال پایدار من 10 میلیون تومان در اختیار من بذارم، این ظرفیت اشتغال رو به 3 برابر افزایش میدم. یعنی شما 130 میلیون تومان برای هر نفر رو اگر به شما بدن شما 13 تا اشتغال 13 تا اشتغال ایجاد میکنم با این تضمین که حداقل اشتغال پایداری رو براشون فراهم کرده باشم. دنیا داره به این سمت پیش میره که پرت مواد اولیه و مواد دورریزش رو باز هم تبدیل کنه به محصول. شما امروز دیدید ما از کاغذ روزنامه استفاده کردیم برای تولید مداد، میتونستیم این استفاده رو نبریم و درخت رو قطع کنیم. همینجا باید بگم وقتی که میخواییم یه درخت رو قطع کنیم و یه مداد بسازیم ضربه میزنیم به محیط زیستمون. این دلیل دومیه که ما اینجا حضور داریم و نکته بسیار مهم ایجاد اشتغال پایدار در کشورمون که یکی از معضلات و مشکلاتیه که امروز دولت مردم باهاش طرف هستن. میبینید یه نفری مثل آقای محتشم اینجا سفت و محکم داره دفاع میکنه از ایده خودش برای اینکه اشتغال پایدار
سبز، دوستدار محیط زیست و یه تکنولوژی جدید رو ایجاد کنه. همیشه حفظ محیط زیست و طبیعت با قانونگذاری و اجرای اون امکان پذیر نیست و باید در کنارش انسان‌ها برای حفظ اون تلاش کنند. این شرکت و مدیرانش جز کسایی هستند که دغدغه‌مند حفظ طبیعت و محیط پیرامونیشون هستند و امیدواریم شاهد افزایش این گونه افراد در میان مردم باشیم.